वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हमें तू ही सहारा ببین پس یه کاری میکنیم تو میخوای به حسن چیزی نگیم نه؟ من به حسن هیچی نمیگم، فقط منو از خودت دور نکن، با من ازدواج کن. تو هر چی بخوای من قبول میکنم، همون کارو میکنم. من حرف تو قبول دارم، هر چی گفتی انجام میدم، بهت اعتماد میکنم. تو فقط من از خودت دور نکن علی، من از خودت دور نکن. بس کن تمنا، بس کن. من نمیتونم حسنا رو فریب بدم. این علی کجا موند؟ بازم باش تماس بگیرم. خیلی نگرانشم. الو علی، من که مزاحمت نشدم. عیب نداره، بگو. میخواستم بپرسم خیلی دیر شده، تا کی برمیگردی؟ من برات غذا سفارش بدم؟ آره سفارش بده، من الان میام. الو علی، گوشی رو قطع کرد. مامان، من به میل خودم ویکی رو ندیدم، اون منو تهدید میکنه. تهدید؟ آره، پیش او عکس و ویدیو همه مامان. اون بهم گفت اگه بهش پول ندم اونها رو توی فضای مجازی پخش میکنه. مامان، اون طلای قبلیتونم واسه اون برده بودم. این همه اتفاق افتاده، تو الان بهم میگی؟ پس چی کار میکردم مامان؟ ترسیده بودم. تو سر خود این کارو کردی؟ اگه بهم میگفتی من نمیتونستم بهتون بگم مامان. اون ویکی تهدیدم کرده بود به کسی نگم. یعنی تو چی کار کردی؟ تو چی کار کردی دختر؟ مامان لطفاً منو ببخش، من اشتباه کردم. این عذرخواهی چه فایده داره؟ این عذرخواهی چه فایده داره؟ چه فایده داره؟ چه فایده آخه؟ مامان لطفاً ازم ناراحت نباش، من میمیرم. مامان لطفاً ازم ناراحت نباش. مامان لطفاً منو ببخش. مامان لطفاً. تمنا تو داری چی کار میکنی؟ تمنا داری چی کار میکنی؟ دیوانه شدی؟ نکنه میخوای خودتو به کشتن بدی؟ نمیخوام زنده بمونم، بذار بمیرم. نمیخوام زنده بمونم. باشه تمنا، بریم داخل حرف میزنیم. کجا بیام ها؟ وقتی نمیخوای کنارت بمونم، نمیخوای کنارت باشم، پس کجا بیام؟ بس کن تمنا، محض رضای خدای مسخره بازی رو تمومش کن. این برای تو مسخره بازیه نه؟ این برات مسخره است؟ پس بذار بمیرم دیگه. من دیگه نمیخوام زندگی کنم، چون من بدون تو نمیتونم زندگی کنم. فهمیدی؟ تمنا کافیه.
تمومش کن. ساکت شو، با من بیا. عشق کہیں لے چل علی کجا موند؟ هیچ وقت انقدر دیر نکرده بود. مدام زنگ زدم بهش درست نیست، اما چی کار کنم؟ گفت الان میاد. پس چرا هنوز نیومده؟ آقا خانومتون دنبالتون میگشت. آره باش حرف زدم. شما یه کاری کنین، تو هتل دومیتون یه اتاق بهم بدین. چرا تو اون هتل؟ من دارم حرف میزنم. علی من اینجا میمونم. باشه شما تو این هتلی اتاق بدین. چشم آقا. ممنون. تمنا لطفاً برو اتاقت. من تنهایی نمیرم، تو هم با هم میای. تمنا لطفاً برو تو اتاقت، منم میام. منتظرت میمونم. شما به خانم حسن نمیگین که من اینجا یه اتاق برای کس دیگه گرفتم. چشم آقا. بریم؟ اینم از اتاقت. تا میتونی اینجا راحت بمونی. باشه؟ تو کجا داری میری؟ چت شده تمنا؟ من برات اتاقم گرفتم. حالا بهت سرم میزنم. نه خیر علی، من نمیخوام اینجا تنها بمونم. تو لطفاً پیش من بمون، ما با هم حرف میزنیم. یادته؟ یه زمانی بود که برای تنها شدن با من چقدر بیقرار بودی. تو چرا نمیخوای بفهمی؟ همه چیز تغییر کرده و ما دیگه اون آدمای سابق نیستیم. چرا؟ من که همونم و هنوزم خیلی دوست دارم. تو واقعا حرف منو نمیفهمی یا نمیخوای که بفهمی؟ حسنا منتظر منم باید برم پیشش. فردا دوباره میام دیدنت. الان بهتره استراحت کنی. باشه؟ تمنا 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 چی شده تمنا؟ تو خوبی؟ حالت خوبه؟ علی منو اینجا تنها نذار، خیلی میترسم. لطفا تنهام نذار، لطفا نرو علی. باشه تمنا آروم باش، من همینجا میمونم، هیچ جام نمیرم. واقعا؟ یعنی منو تنها نمیذاری؟ قول؟ نمیرم، تو نگران نباش. تو میدونی من از که هیچی نخوردم، خیلی گرسنمه. چرا بهم نگفتی؟ حالا میگم غذا بیارم.
الو سلام. میخواستم غذا سفارش بدم. تمنا بیا غذاتو آوردن. تمنا اومدم عزیزم. تا سرد نشده غذاتو بخور. به یه شرط غذا میخورم. چه شرطی؟ تو هم با هم غذا بخور لطفاً دیگه. خیلی وقته که با هم غذا نخوردیم. اما حسن اونجا. اما اگه نداریم به خاطر من. اگه تو غذا نخوری منم نمیخورم. باشه منم میخورم. بله آقا وقار. معذرت میخوام متوجه نشدم. خب بگی. باشه من فردا میبینمتون. ممنون. غذاتو بخور. نه من میخوام لقمه اولو تو بخوری و شروع کنی تا من یه کمی نگات کنم. تو گفتی غذا بخور، منم دارم میخورم دیگه. تو هم بخور. باشه. خب تو راحت غذا تو بخور. من دیگه میرم. علی چی شده علی؟ تو خوبی؟ علی سرم داره گیج میره. تو یه کاری کن، یه خورده اونجا دراز بکش استراحت کن. نه من باید برم. حسن منتظرمه. علی با یه خورده استراحت هیچی نمیشه. حالت خوب به نظر نمیرسه. فقط یه لحظه. چرا سرم داره گیج میره؟ شما یه چند لحظه استراحت کن لطفاً بعد برو. علی لطفاً گوشی تو جواب بده. چی شده علی؟ من اینجا دارم از نگرانی میمیرم. جواب بده.
مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. خدایا همه چی خوب باشه. مامان، من که ازتون معذرت خواستم. خب چی کار باید میکردم؟ تو میتونستی به هم بگی. اگه بهتون میگفتم پس چی میشد؟ ما دو تا زورمون به اون ویکی نمیرسید. داره از همین فکر تن و بدنم میلرزه. الان ما باید چی کار کنیم؟ مامان، یه چیزی بگم، شما راضی میشین؟ بگو چیه؟ مامان، من خیلی میترسم اگه اون ویکی دوباره تهدیدم کرد چی؟ منم به همین فکر میکنم. من به پلیس گزارش میدم. مامان، شما چی کار میکنین؟ ویکی واضح به هم گفت که به کسی چیزی نگم، وگرنه عکسامو توی فضای مجازی پخش میکنه. پس حالا چی کار کنیم؟ همینطوری دست روی دست بذاریم و بشینیم؟ اگه این بار تهدید کرده چی رو داری بفروشی ها؟ مامان، معذرت میخوام، ازم اشتباه سر زد. شما بگین چی کار کنم؟ اون اشتباهی که تو کردی الان باید تاوان خیلی بزرگی پس بدیم، فهمیدی؟ مامان، من یه فکری دارم. با علی حرف میزنیم. مطمئنم اگه اون در مورد ویکی بفهمه کمکمون میکنه. نه خیر، من از اون کمک نمیخوام. مامان، حرفمو قبول کن. فقط علی میتونه از ویکی نجاتمون بده، نه کس دیگه ای. الان به کمکش نیاز داریم مامان، لطفاً به خاطر من. نه خیرنی. مامان لطفاً به خاطر من، لطفاً. شاید به همین بهونه ما رو ببخشه. صبح بخیر. بیدار شدی؟ ببینم اینجا چه خبره؟ من چرا اینجا خوابیدم؟ تمنا، تمنا، من ازت سوال پرسیدم. علی، مگه یادت نیست دیشب حالت بد شده بود؟ یادت من گفتم اینجا دراز بکش؟ بعدش انقدر خسته بودی که خوابت برد. منم دیگه نخواستم بیدارت کنم. یعنی چی؟ تو که میتونستی منو بیدار کنی. چطور میتونستم بیدارت کنم؟ من که گفتم حالت خیلی بد شده بود. علی، دیشب به من این حسو دادی که هنوزم خیلی دوستم داری و هنوزم فراموشم نکردی. چی داری میگی؟ من چیزی نفهمیدم. منظورت چیه؟ علی،
دیشب برای من خیلی خاص بود. خیلی. نه، این امکان نداره. ولی ممکن شده علی. نه، ممکن نیست. اصلا ممکن نیست. تو داری کجا میری؟ دیگه خیلی دیر شده. شورشو در آوردیدم من باید برم. علی، تو نمیتونی منو اینجوری ول کنی. من نباید اینجا میموندم. علی، یه فرصت بهم بده لطفاً. بیا با هم حرف بزنیم. من میدونم دوستم داری. میدونم چقدر دوستم داری. علی، کجا منو ول میکنی میری؟ تو حتما برمیگردی پیشم علی. چی شد؟ گوشیشو جواب نداد. من میدونستم. چرا؟ تو که میدونی اون نمیخواد با هم حرف بزنیم. اما مامان، ممکنه علی سرش شلوغ باشه. مطمئنم اون حتما شما رو بخشیده. این همه مدت نمیتونه ازتون ناراحت بمونه. نه، این ناراحتی واسه یه حرف معمولی نیست. من اعتماد اون هست بین بردم. من خیلی خوب میدونم که اون آدمای فریبکار رو نمیبخشه. مامان، من با علی حرف میزنم. نه، نمیخواد. تو لازم نیست باهاش حرف بزنی. من یه راه دیگه ای پیدا میکنم. تو نگران نباش. باشه، شما نگران نباش. الان براتون چایی درست میکنم. چقدر پول میخواین؟ همه ی پول منو میتونین بگیرین، ولی از این خونه، از خونه من برین بیرون. از امروز من با شما هیچ نسبتی ندارم. تو کجا بودی؟ همه چی خوبه نه؟ آره، همه چی خوبه است. خسته به نظر میرسی. الان میگم برات صبونه بیارم. نه، من گرسنه نیستم. این کفشاتو ازم نمیپرسی تموم شب کجا بودم؟ نه علی، خب کار داشتی و گاهی هم دیر میشه. اشکال نداره. یعنی اینقدر به من اعتماد داری؟ حتی از خودم بیشتر. حسن، تو واقعا نمیخوای ازم بپرسی که تموم شب کجا بودم؟ نه علی، با دوستات بودی، حتما اونا نگهت داشتن. حالا این حرفا رو ول کن. تو خیلی خسته ای، دراز بکش، من برات چای میارم. نه، من خیلی خوابم میاد. استراحت میکنم.
حسن منو تنها نذار رو نرو. اینجا بمون پیشه لطفا. من پیشتم. پیشتم. مینا چرا تماس گرفته؟ الو؟ الو؟ مینا تویی نه؟ الو؟ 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 علی این موقع پیش حسن هست. من دیگه نمیتونم تحمل کنم. چی کار کنم؟ چی جوری بگم بیاد پیشم؟ من باید برم اونجا. نه حسن اونجاست. خب که چی؟ مگه من از اون میترسم؟ علی فقط و فقط مال منه. اما اگه علی عصبانی شه چی؟ من باید علی رو ببینم. باید یه کاری کنم. چی کار کنم؟ کی تماس گرفته؟ ببخشید گوشیت زنگ خورد. گفتم از خواب بیدار نشی، برای همین برداشتمش. معذرت میخوام. نه این کجاش معذرت خیلی داره. حالا کی بود؟ مینا تماس گرفت. تو باهاش تماس بگیر، بپرس اتفاقی افتاده. به من چه؟ پس چرا باهات تماس گرفته؟ من از کجا باید بدونم؟ علی عمه تماس گرفته. بهش بگو من نیستم. باشه میگم. الو؟ تو؟ علی کجاست؟ علی گوشیشو جا گذاشته. تو داری دروغ میگی؟ نه عمه، من چرا باید دروغ بگم؟ تو علی رو از همون متنفر کردی. منو از خونه بیرون انداختی. من هیچ وقت نمیبخشمت. حسنا حرفامو با دقت بشنو. تو کار خوبی نکردی، هم با من هم با دخترم انی. عمه من راست میگم، من هیچ کاری نکردم. من واقعا میخوام که علی شما رو دوباره برگردونه خونه. آره میدونم، خیلی خوبم میدونم، اما یه چیزی رو یادت باشه حسنا، من با علی نسبت خونی دارم.
تو خیلی زیاد نمیتونی منو از علی دور نگه داری، فهمیدی؟ عمه چی میگفت؟ اون چی میتونه بگه؟ بهم گفت که من اونو از شما دور کردم و اونو از خونه بیرون انداختم. من میدونم، اما اصلا نیازی نیست تو خودتو ناراحت کنی. باشه؟ علی لطفاً، اون بزرگترته، خواهش میکنم ببخشش. آره، اون بزرگ منه، اما اون منو فریب داده و من آدم فریبکار هیچ وقت نمیبخشم، هیچ وقت. تمنا، راه من و تو از هم جدا شده، هم من متعلم هم تو. من نمیتونم حسنا رو فریب بدم. حالا خیلی دیر شده دیگه تمنا. حسنا همسر منه. ربانا کرے. این چه اتفاقی داره میافته؟ یه طرف تمناست، یه طرفم حسنا. من نمیتونم ببینم تمنا اشک میریزه و حسنا اونا نمیتونم فریب بدم. یه طرف عشقم و یه طرف مسئولیتم. من باید یکیشون رو انتخاب بکنم. چی کار باید بکنم؟ خدایا کمکم کن. اگه حسنا بفهمه که من تمنا رو اینجا نگه داشتم چه حالی میشه؟ و تمنا اون الان بدون من هیچ کسو نداره، هیچ کسو. سهارا مولا مولا میرے. مولا مولا میرے، ہاں میرے
सहारा मौला मौला मेरे। تو اینجایی؟ من همه جا رو دنبالت گشتم. چرا؟ کاری داشتی؟ یعنی چی؟ فقط وقتی کار داشته باشم میتونم باهات حرف بزنم؟ نه منظورم این نبود حسنا. ببینم تو ازم ناراحتی؟ نه، من چرا باید ازت ناراحت باشم؟ به خاطر اینکه من دیشب نتونستم برگردم. آره خب تو گفتی که کار مهمی داری. دیر میشه دیگه. اشکال نداره، من درکت میکنم. تو خیلی خوبی هستم، خیلی خوب. علی، اینو بدون که تو هم خیلی خوبی. واقعا دختر خوششانسیم که همسری مثل تو دارم. من از زندگی دیگه چی میخوام؟ تو برو تو ماشین بشین، منم الان میام. ولی غذا نخوردی؟ نه بیرون میخوری. ماشینم اینجا پارکه. برو تو ماشین بشین، منم الان میام. یه کار مهم دارم، یه کار کوچیک. مطمئنی؟ آره تو برو. حالا من چی کار کنم؟ تمام امیدم به رابعه بود، ولی اونم دستمو نگرفت. حالا اینی چی میشه؟ و این ویکی، اینی رو چجوری از دستش نجات بدم؟ اگه اون واقعا یه کار اشتباهی کرد چی ها؟ ما باید چی کار کنیم؟ چی شده مامان؟ به چی فکر میکنی؟ هیچی. مامان نگران نباش. من براتون سوپ درست کردم. دخترم تو چرا سوپ درست کردی؟ از اولم تو خونه هیچی نیست. قبل از اینکه آخر ما برسه همه چی داره تموم میشه. مامان نگران نباش. اینجا یه مغازه هست، میشه ازش نسیه خرید کرد. حتی من با صاحب مغازم حرف زدم. اما دخترم بالاخره بدهی رو باید پرداخت کنیم دیگه. تمنا تو اینجا چی کار میکنی؟ برای دیدن تو اومدم. اگه حسنا میدید چی؟ خب بهتر اونم میفهمید دیگه که تو فقط حق منی و منم اومدم حقمو بگیرم، اونم به هر شکلی. تو کلا دیوونه شدی تمنا. تو عقلتو از دست دادی. میدونم من دیوونت بودم، دیوونت هستم، دیوونت میمونم. تمنا اون چیزی که تو میخوای ممکن نیست. چرا ممکن نیست؟ چون که حسنا زن منه و من نمیخوام عذابش بدم. ولی منو میتونی عذاب بدی. من هیچکیت نیستم. تمنا من در این مورد نمیخوام باهات بحث کنم. من آرامش زندگیمو پیدا کردم. اون وقتی که بهت نیاز داشتم تو کجا بودی؟ اون کنار من بود. حالا که اون به من نیاز داره، من چطور میتونم اونو تنها بذارم؟ بگو دیگه چطور میتونم این کارو بکنم؟
من بهت نیاز ندارم. من بهت نیاز ندارم. تمنا من هیچی نمیدونم. لطفاً تمنا از اینجا برو. من از اینجا هیچ جا نمیرم. هیچ جا نمیرم. علی، اگه دیشب اون اتفاق بینمون نمیافتاد، با این همه تحقیر امکان نداشت یه لحظه هم اینجا بمونم. اما بعد اتفاق دیشب حتی اگه هم بخوای نمیتونی من از زندگیت بیرون کنی. آها، یعنی داری منو تهدید میکنی؟ برای تو شاید تهدیده، ولی برای من اون عشقیه که به هیچ قیمتی نمیخوام از دستش بدم. خب تو چی میخوای تمنا؟ بی خیال. یعنی تو هنوز نفهمیدی که بزرگترین خواسته زندگی من چیه؟ بزرگترین خواسته زندگی من تویی و من به این خواستم حتما میرسم، به هر قیمتی که شده. مامان داشتم فکر میکردم که دنبال کار بگردم. آخه مدرکم باید همین روزا به دردم بخوره. شما چقدر پول واسه تحصیلم خرج کردید؟ الان وقتشه که ازش استفاده کنم. اینی مردم چی میگن؟ که دختر ناهید خانم داره کار میکنه. ببین مامان، باید از گذشتتون بیرون بیاین. نه شما اون ناهید خانم هستین، نه من اون اینی. تو این زمان کم من فهمیدم زندگی واقعی چیه. ببین دخترم، من یکی دو جایی رو در مورد ازدواجت حرف زدم. کافیه مامان، قسمتم باشه بالاخره ازدواج میکنم. مگه دخترایی که کار میکنن ازدواج نمیکنن؟ هر کسی منو بخواد باید همینجوری بخواد. من با دروغ نمیخوام ازدواج کنم. من داشتم فکر میکردم. به چی؟ ما فردا دوباره برگردیم. چرا؟ ما که تازه اومدیم، چرا انقدر زود برگردیم؟ مگه نمیخوای برگردیم؟ نه اینجوری نیست. اگه تو کار مهمی داری میتونیم برگردیم، من مشکلی ندارم. باید مشکل داشته باشی. تو مگه احساس نداری؟ اینکه من از چی خوشم میاد از چی بدم میاد، حتما که تو نباید طبق سلیقه من رفتار کنی. حسنا، اون چیزی که تو دوست داری برای منم مهمه، از همه چی مهمتر. من میدونم علی، اما خودم اینو میخوام که خودم رو طبق سلیقه تو وفق بدم. نیازی نیست کاری کنی حسنا، تو هر جور هستی من هم اینجوری ازت خوشم میاد.
اگه تماس مهمیه بردار. نه، یه مشتریه که خیلی اذیت میکنه. برمیدارم. چیه؟ میخوام ببینمت. من نمیتونم ببینمت. برای من وقت نداری، ولی واسه گرفتن دست زنت خوب وقت داری، مگه نه؟ چی کار داری؟ امشب باید بیای ببینمت تو اتاقم. گفتم که نمیتونم بیام. حرف زدی؟ همه چی خوبه نه؟ نگرانی؟ نه، همه چی خوبه. مشتری میخواست همو ببینیم، من مخالفت کردم. فقط همین. چرا؟ خب اگه کار مهمیه برو. چون من میخوام همه وقتمو با تو بگذارم. من میدونم دخترم، تو تصمیمی که گرفته بودی کاملا درسته. فقط بذار من آخرین تلاشمو بکنم. هرچی نباشه من تو این صنعت خیلی وقت کار کردم، یه عالم ارتباطات دارم. به نظرم یکی پیدا میشه که حتما کمکم کنه. اگه کمکتون نکرد چی؟ اون وقت تو برو کار کن، من مانعت نمیشم. اما مامان، با کی میخواین حرف بزنین؟ تو این شرایط کی کمکتون میکنه؟ رافع حتما به همون کمک میکنه. کدوم رافع؟ همون بازیگر فیلم؟ آره، من خودم اونو تو صنعت فیلم وارد کردم. راستی علی، ما این همه جا رو گشتیم ولی یه عکسم نگرفتیم. سلفی بگیریم؟ با اینا؟ خب که چی؟ از این ور میگیرم. باشه. علی، لبخند بزن. چی شده علی؟ ها؟ چیزی نیست. علی، رافع داره زنگ میزنه. رافع؟ جواب بده. تو جواب بده، شاید کار مهمی داشته باشه. حسنا، من نمیخوام چیزی ازت پنهون کنم. جواب بده. الو؟ رافع، تو بهم زنگ زدی؟ آره علی. اتفاقی افتاده؟ میخوام یه چیزی بهت بگم. فکر کردم مهمه که بدونی. مگه چه حرفیه؟ تمنا اومده بود خونه من راجع به اون نمیخوام چیزی بشنوم. حالا یه دقیقه گوش کن. من میدونم که توی زندگی متأهلیت خیلی خوشحالی و منم واقعا برات خوشحالم، اما شرایط تمنا خیلی بده. شوهرش با فریب طلاقش داده، از خونه بیرونش کرده. خب چه ارتباطی به من داره؟ علی، تو چطور میتونی؟ یه زمانی دوستش داشتی. اون تو این دنیا تنهاست و هیچ کیو نداره بهش تکیه کنه. لطفاً بهش کمک کن داداش. تا هم ازش خوشت میومد مگه نه؟ علی، مسئله من جداست. من ازش خوشم میومد ولی عاشقش که نبودم. به هر حال من واسه این بهت گفتم که عذاب وجدان داشتم. اون دختر بیچاره رو تو این وضع دیدم، دلم براش سوخت. هر کاری ازم برمی اومد براش انجام دادم. علی، ازش بپرس که اون کجاست. بپرس دیگه، بپرس کجاست. حالا تمنا کجاست؟ من نمیدونم. اومده بود خونه من. خیلی سعی کردم بهش کمک مالی کنم اما اون قبول نکرد و رفت. منم فکر کردم شاید اومده پیش تو.
نه اون پیش من نیومده. باشه مراقب خودت باش. بزن داداشم سلام برسون. خداحافظ. من این همه حمایتش کردم و بهش کمک کردم. من مطمئنم تو این شرایط سخت حتما بهمون کمک میکنه. شما یه بار تلاش کنی، ولی من فکر نمی کنم اون بهمون کمک کنه. این همه مدت اون یه بارم ازتون خبری گرفت؟ نه مامان. وقتی عزیزامون ما رو رها کنن از غریبه دیگه چه انتظاریه؟ اگه اینقدر بهش اعتماد دارین پس یه بار امتحان کنین. آره من باهاش حرف میزنم، ولی الان شاید سر فیلمش باشه. بعدم باهاش تماس میگیرم، ولی تو ببین اون حتما بهمون کمک میکنه. ای بابا من چقدر دیوونم. آخه رافعو چرا فراموش کردم؟ خب این سوپو بخورین، با علاقه درست کردم. معذرت میخوام دخترم، مشغول حرف زدن شدی. تو برای خودت درست نکردی؟ بازم هست، خودم هم میخورم. تو هم بیا با هم شروع میکنیم. من تنهایی سوپ نمیخورم. تو داری چی کار میکنی مینا؟ میخوای زندگی حسنا رو به هم بریزی؟ اون مثل خواهرت میمونه. خواهر؟ کدوم خواهر؟ کسی که عشقمو ازم دزدید؟ اون زندگی حق منه و حسن حق من ازم گرفته. تو میدونی مینا که این درست نیست. هر اتفاقی که افتاد توش حسنا تقصیر نداره. این تقدیر تو بوده. تقدیر؟ من چنین تقدیری رو قبول ندارم. من خودم تقدیر خودم رو میسازم. اون از زندگیت بیرون رفته مینا و هر چه زودتر این موضوع رو قبول کنی به نفع خودته، چون علی با حسنا خوشحاله. نه اون نمیتونه با حسنا خوشحال باشه. این فقط یه نمایشه که دارن جلوی مردم بازی میکنن، چون اون منو دوست داره. دوستت داره یا دوستت داشته؟ مینا نمیشه یکی رو به زور عاشق خودت کنی. هر وقت دلت خواست ولش کنی و هر وقت دلت خواست لج کنی که دوباره پیشت برگرده. علی الان دیگه مال تو نیست. علی فقط مال منه، فقط مال من. فهمیدی؟ نمیتونه مال کسی دیگه ای باشه. من نمیذارم. علی فقط مال منه. شنیدی؟ علی فقط مال منه. اون نمیتونه مال کسی دیگه ای باشه. نمیتونه مال کسی باشه. نمیتونه. آره علی فقط مال منه. مینا چت شده؟ علی فقط مال منه. اون فقط مال منه. اون مال منه. वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा